خدمت شما دانش آموزان عزیز. امیدوارم که حالتون باشه. یه آموزش دیگه از کتاب ریاضی پایه ششم دبستان براتون آماده کردم. امیدوارم که مطالب درسیشو یاد بگیرید و به این مطلب رو به این ویدیو رو به دوستانتون معرفی کنید که اونا هم بتونن ازش استفاده کنن. خب آموزش امروز مربوط میشه به فصل ششم کتاب ریاضیتون، تناسب و درصد. تناسب و درصد از ریاضی ششم دبستان. تمرینات صفحه 114 رو میخوایم با هم حل کنیم و نکات آموزشی رو با هم دیگه بررسی کنیم. و اگه آماده هستید بریم سراغ حل تمرینات. تمرینات صفحه 114. تمرین اول میگه برای تهیه نوعی دارو 3 نوع ماده الف، ب و ج را به نسبت‌های 7، 5 و 3 مخلوط میکنند. برای تهیه 60 گرم از این دارو چقدر از هر ماده نیاز داریم؟ خب برای این کار باید اول یک جدول تناسب بکشیم که در اون ماده های الف و ب جیم رو که نسبت هاشو داده، نسبت ماده الف 7، نسبت ماده ب 5 و نسبت ماده جیم هم 3 هستش. خب بیایم ببینیم نسبت اینا اگه با هم جمع بشه چقدر میشه. وقتی به صورت نسبی با هم قاطی میشه و یه دارو ساخته میشه چند گرم میشه. خب در حالت معمولی شما نسبت ها رو جمع کنید، ببینید 7 تا با اون 5 تا میشه 12 تا، 12 هم به اضافه 3 که میشه 15. یعنی اگه نسبت ها اینجوری با هم قاطی بشن میشه 15 گرم. نسبتی میشه 15 گرم. اما ما میخوایم 60 گرم از این دارو رو تهیه کنیم. خب میگیم 15 رو گرم، نسبت ها اگه قاطی بشن میشه 15 گرم. حالا میخوایم 60 گرم درست کنیم. میگیم 15 چجوری میشه 60 در جدول تناسب ما؟ در واقع 15 رو اگه ضرب در 4 کنیم میشه 60. پس میایم بقیه عددها رو هم ضرب در 4 میکنیم. میگیم از ماده الف شروع میکنیم، 7 4 تا میشه 28 تا. ماده ب هم 5 واحده که 5 4 تا میشه 20 تا. و ماده جیم هم 3 واحده که 3 4 تا میشه 12 تا. خب حالا اگه ببینید اینجا ما 7 و 5 و 3 رو جمع کردیم شد 15. اگه 28 به اضافه 20 بشه میشه 48. 48 هم به اضافه 12 بشه میشه 60. برای 60 گرم از این دارو ما نیاز داریم، برای اینکه 60 گرم تهیه کنیم نیاز داریم که 28 گرم از ماده الف بریزیم، 15 گرم از ماده ب و 12 گرم هم از ماده جیم با هم مخلوط کنیم تا این دارو به مقدار 60 گرم تهیه بشه. سوال دوم میگه در مستطیل روبرو نسبت‌های خواسته شده را بنویسید. خب اینجا ما عرضش 2 در مستطیل ما طولش 5. خب اولی گفته عرض طول به عرض، نسبت طول به عرضه. خب طول ما چنده؟ 5. عرض ما چنده؟ 2. میشه 5 به 2 یا 5 دوم. حالا بعدی میگه عرض به طول. عرض ما چنده؟ 2. می‌نویسیم 2 به 5 یا 2 پنجم. میدونید که عدد اول در صورت نوشته میشه، عدد دوم در مخرج نوشته میشه که 2 به 5 یا 2 پنجم نوشته میشه. اما نسبت طول به محیط، ما اول باید بدونیم محیط مستطیل با چی برابره. ما میدونیم طول به اضافه عرض ضرب در 2 بشه، در واقع محیط دایره، محیط تو این مستطیل به دست میاد. خب در واقع اینجا محیط این مستطیل ما میشه 5 به اضافه 2 میشه 10. 10 هم 5 به اضافه 2 ببخشید میشه 7. 7 هم ضرب در 2 میشه 14. پس طولم که 5 میشه 5 به 14 یا 5 14 هم. اما مساحت مستطیل
رو باید حساب کنیم چون اینجا نداره. مساحت مستطیل با چی برابره؟ طول ضرب در عرض. طول ما 5 ضرب در عرض ما هم که 2 میشه 10. پس عرضم 2 داریم، میشه نسبت عرض به مساحت میشه 2/10 یا 2/10. اینم نسبت ها رو به راحتی ما حساب کردیم. سوال 3 میگه قرار است برای مهمانی شب یلدا برای هر 5 نفر 3 عدد انار دانه کنیم. برای 20 نفر چند انار نیاز داریم؟ خب برای این کار ما یه جدول تناسب میکشیم و میگیم برای 5 نفر در جدول تناسب ما در ستون اولش مینویسیم برای 5 نفر 3 انار نیاز داریم. حالا اینجا 20 نفر رو برای 20 نفر چند انار نیاز داریم؟ میگیم 5 چجوری میشه 20 ضرب در 4 بشه؟ میشه 5 4 تا 20 تا. خب الان 3 هم باید ضرب در 4 بشه. 3 4 تا 12 تا. بس در نتیجه ما برای 20 نفر باید 12 انار رو دانه کنیم. سوال بعدی، سوال 4 میگه مشهدی رمضان برای تقویت شالیزارش باید کودهای پتاس، نیتروژن و فسفات را به نسبت 3 2 و 2 مخلوط کند. اگر در هر هکتار 35 کیلوگرم کود مصرف کند برای 4 هکتار چند کیلوگرم از هر نوع نیاز دارد؟ خب ما میدونیم برای هر هکتار 35 بس 4 هکتار زمین داره. میگیم آقا 4 ضرب در 35 در واقع در چند 4 هکتار چند کیلو نیاز داره؟ ما اینجا برای هر هکتار گفتیم 35 کیلو نیاز داریم، چون 4 هکتار 4 ضرب در 35 میکنیم میشه 140 کیلو. خب این 140 کیلو باید بفهمیم که چقدر باید پتاس باشه، چقدر نیتروژن و چقدرش فسفات. برای این کار جدول تناسب میکشیم، می‌نویسیم توی جدول ستون اول پتاس، نیتروژن و فسفات کود برای 4 هکتار. خب نسبت ها که 3 به اضافه 2 به اضافه 2 میشه 7. خب نسبت ما 7. الان میگیم 7 چجوری شده 140 کیلو کود نیاز داریم دیگه، درسته؟ اینجا 7 چجوری میتونه بشه 140؟ میگیم ضرب در 20 شده. 7 20 میشه 140 تا. بقیه واحد دارم در 20 ضرب میکنیم. 2 20 تا 40 تا، 2 20 تا دوباره برای نیتروژن میشه 40 کیلو. بعد برای پتاس هم 3 واحده که 3 20 میشه 60 تا. بس در نتیجه برای 4 هکتار 60 کیلو پتاس نیاز داریم، 40 کیلو نیتروژن و 40 کیلو هم فسفات نیاز داریم که بشه 140 کیلوگرم برای 4 هکتار کود. این مقدار از واحدها رو در هر کود باید با هم مخلوط بشه. سوال 5 میگه یک دایره به شعاع دلخواه رسم و محیط آن را محاسبه کنید. خب ما اینجا یک دایره میخوایم رسم کنیم که شعاع اون 10 سانتی متره. ما دایره‌مون رو که رسم کردیم گفته محیط آن رو محاسبه کنین. ما میدونیم محیط دایره با چی برابره؟ قطر ضرب در عدد پی. چون اینجا شعاع رو داره، شعاع ما 10، پس برای حساب محاسبه قطر دایره ما میگیم شعاع به اضافه شعاع میشه قطر. خب اینجا 10 به اضافه 10 میشه 20. قطر این دایره ما 20. خب الان هم قطر رو داریم، عدد پی هم که مشخصه. محیطش رو محاسبه کنیم. محیط دایره من میشه قطر که 20 ضرب در عدد پی شده 3.14. جواب میاد 62.8. این محیط این دایره منه که محاسبه کردم. خب میگه نسبت محیط به شعاع دایره را به دست آورید و پاسخ خود رو با همکلاسی هایتون مقایسه کنید. نسبت چی؟ محیط به چیه؟ محیط به شعاع، یعنی 62.8 به 10 یا 62.8 بر مخرج صورت می نویسیم، بعد مخرجش هم 10 می نویسیم. خب الان اینو اگه ساده کنیم یا تقسیم کنیم 62.8 تقسیم بر 10 کنیم میشه 6.28.
میگه پاسخهای خود را با همکلاسی هایتان مقایسه کنید. خب برای همه، یعنی هر شعاعی داشته باشن، این 6 و 28 صدم میاد. یعنی اگه اینو نسبتش رو ساده کنن در واقع همین مقدار میاد و برای همه ثابته. چرا؟ میگه آیا محیط دایره با شعاع آن متناسب است؟ بله، چون نسبت‌های آنها ثابته. یعنی چی؟ یعنی شعاع دایره نسبت به محیط دایره متناسبه و قطر دایره هم همینطوره. قطر دایره نسبت به محیط دایره متناسب هستش. سوال ششم میگه کاردستی روبرو را با یک نوع سیم ساختیم. این ماشینه رو میگه طول 20 گرم از این نوع سیم 3 متر است. خب میگه اگه 20 گرم از این سیم رو داشته باشیم میشه 3 متر. جرم سیم به کار رفته در این کاردستی 70 گرم است. 70 گرم شده است. طول سیم به کار رفته در آن چقدر است؟ خب میایم یه جدول تناسب میکشیم، میگیم طول بعد جرم رو می‌نویسیم. طول که بر حسب متر، جرم هم بر حسب گرمه. میگیم 20 گرم شده 3 متر. حالا 70 گرم باید بشه چند متر؟ خب میگیم آقا 20 چجوری شده 70 ضرب در 3 و 5 دهم. اگه 3 هم ضرب در 3 و 5 دهم کنیم میشه 10 و 5 دهم. پس در واقع طول سیم به کار رفته توی این ماشین 10 و 5 دهم متر است. بریم سوال بعدی. سوال 7 میگه یک مسئله بنویسید که با کمک جدول تناسب روبرو حل شود. جدول تناسب ما اینجا 25 به 20 که 25 شده 35. الان این عدد اینجا رو میخوایم پیدا کنیم. خب ما یه مسئله می‌نویسیم، میگیم نسبت زاویه الف به ب 25 به 20 است. اگر زاویه الف 35 درجه باشد زاویه ب چند درجه است؟ خب میایم اینو در واقع توی جدول تناسب می‌نویسیم زاویه الف زاویه ب، بعد میایم میگیم نسبتش چنده 25 به 20. اندازه واقعی زاویه هم که 35. ما برای اینکه کارمون راحت بشه میایم چی کار میکنیم؟ نسبت ها رو ساده میکنیم. چرا؟ چون هم 25 هم 20 بر 5 قابل تقسیم هستن. میایم میگیم 20 تقسیم بر 5 میشه 4، 25 هم تقسیم بر 5 میشه 5. الان 5 به 4 یا 5 4 داریم که میتونیم به سادگی بفهمیم که 5 چجوری شده 35. 4 هم ضرب در همون بشه که جواب زاویه ب به دست بیاریم. الان میگیم 5 ضرب در 7 شده 35. 4 هم ضرب در 7 میشه 28. میتونیم اینجوری هم حساب کنیم یا بگیم 20 ضرب در 35 تقسیم بر 25 کنیم که دوباره جواب همون 28 به دست میاد. اما اینجوری اگه صورت و مخرج ما قابل ساده کردن باشه ساده کنیم به راحتی میتونیم جواب رو به دست بیاریم که من از روش ساده کردن که از اینو به دست آورد. خب بس زاویه ب ما شد 28 درجه. سوال بعدی. سوال 8 میگه میدانیم که هر 1000 متر برابر 1 کیلومتر، یعنی هر 1000 متر 1 کیلومتر میشه. حالا 756 متر چند کیلومتره؟ براش جدول تناسب کشیدیم، گفتیم کیلومتر هر 1 کیلومتر 1000 متره. حالا 756 متر چند کیلومتره؟ خب اینو باید 756 رو تقسیم بر 1000 کنیم که میاد در واقع هر 756 متر مساوی 756 هزارم کیلومتر میشه. قسمت بعدی سوال میگه هر متر 10 دیسیمتر است. خب هر متر 10 دیسیمتر است و هر دیسیمتر هم 10 سانتی متر. اینو که همتون میدونید. خب اما میگه هر متر 10 دیسیمتر است و 57 دیسیمتر چند متر میشود؟ میایم چیکار میکنیم؟ میگیم آقا یه جدول تناسب میکشیم، میگیم هر 1 متر 10 دیسیمتر. حالا 57 دیسیمتر چند متر میشه؟ در ستون پایین که دیسیمتر رو اگه تقسیم بر 10 کنیم در واقع متر ما به دست میاد. برای تبدیل متر به دیسیمتر باید ضرب در 10 بشه. برعکسش یعنی دیسیمتر به متر تبدیل کنیم باید تقسیم بر 10ش کنیم. اینجا 57 رو تقسیم بر 10 کردیم شده 57 دهم متر.
قسمت بعدی سوال 8 میگه هر متر 100 سانتی متر است. 142 2.7 سانتی متر چند متر می شود؟ خب دوباره جدول تناسبمون رو میکشیم، میگیم هر یک متر 100 سانتی متره. حالا 142.7 سانتی متر چند متر میشه؟ گفتیم اگه میخوایم متر رو به سانتی متر تبدیل کنیم باید ضرب در 100 بشه. برعکسش اگه میخوایم سانتی متر رو به متر تبدیل کنیم بیایم چیکار کنیم؟ بگیم آقا سانتی متر تقسیم بر 100ش کنیم. الان 142.7 رو تقسیم بر 100 کنیم میشه 1,427,000. در واقع 142.7 سانتی متر مساوی است با 1 متر و 427,000 متر. خب اینم از سوال 8. بریم سوال بعدی. سوال 9 میگه هر کیلوگرم 1000 گرم و هر تن 1000 کیلوگرم است. با استفاده